ساعت میخواد بگیر آدمو بعدم میام همین از سریع فردا دوستای عزیزم سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم که خوب باشید و از زندگیتون لذت ببرید. امروز پنجشنبه ساعت حدود 7 عصر و ما اومدیم به محله صادقیه تهران که یکی از محله های قدیمی و معروف شهر تهرانه. محله صادقیه در گذشته آریا شهر نام داشته و در زمان ناصرالدین شاه قاجار به وجود اومده. در دوره پهلوی هم با افزایش ساخت و سازها و شهرسازی بیشتر این محله مورد توجه افراد بیشتری قرار گرفت. ما الان توی محدوده فلکه دوم صادقیه هستیم که یکی از شلوغ‌ترین نقاط این محله است. دلیلش هم فروشگاه‌ها و دستفروش‌های زیادیه که اینجا هستن و هر روز افراد زیادی برای خریدای روزانه‌شون به اینجا میان. دوستان اگه سوالی داشتین تو قسمت کامنت ها از من بپرسید و امیدوارم از تماشای ویدیو لذت ببرید. خانم باید جارو کنی بار جدیده به قرآن باید برد این محله به خاطر دسترسی خوبی که داره خیلی محبوبه و مراکز خرید خوبی هم داره، مثل مرکز خرید گلدیز که با وجود قدیمی بودنش محصولات خوب و با کیفیتی رو عرضه میکنه و همیشه شلوغه. ایستگاه مترو صادقیه هم فاصله کمی با فلکه صادقیه داره و تردد مردم رو راحت تر کرده.
آقا پوریا یه ده کیسه بده یه ده کیسه بده میخوایم رد آره چی؟ یک کیلو 50 شد. 1 کیلو 50.
یه نگاه بندازی قیمت دستت میاد فقط 100 بگیر آدمو بعدم میام همین از سعید بردارم. دوستای عزیزم از همتون ممنونم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفاً با لایک ویدیو از من حمایت کنید و با سابسکرایب چنل تو سفرهای بعدی هم همراه من باشید. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون باشید و خدا نگهدار.